بادی کانتورینگ چی هستش؟ ببینید بادی کانتورینگ یک اصطلاحی هستش که در فارسی حالا به اشتباه به نظر من ترجمه شده به پیکر تراشی و خیلی‌ها به اشتباه فکر میکنن که بادی کانتورینگ یا پیکر تراشی این هست که یک جراحی خاص و مشخصی است که با اون جراحی اندام زیباتری تحویل در واقع مراجعه کننده میشه. نه اینطور نیست. بادی کانتورینگ یعنی مجموعه اقداماتی که انجام میشه برای اینکه یک اندام زیباتر با هندسه زیباتر در واقع به دست بیاد، اندامی که هم نواحی پرتر بهتر دیده بشه، نواحی باریکتر بهتر دیده بشه. حالا این میتونه با ساکشن چربی ها به دست بیاد، میتونه با تزریق چربی در بعضی نقاط به دست بیاد و میتونه گاهی اوقات با لیفت پوستی که شل و افتاده شده این به دست بیاد و گاهی هم مجموعه اینها با همدیگه کمک میکنه که یک اندام مناسب تر داشته باشیم.